شده. دست مهدیه. خب هواپیمای تهران زود خیابون اومده پایین. دیدش دور زدنش مشکل آقا رو برین کنار دور شید. مهدی اومده؟ چمدون کو؟ نه اینه. علی بیا کیفت نیست؟ چی توش داری؟ گفت من میارم برو پایین. برش کن آقا نگران نباش. کیفتو بر نداشتی؟ مهدی کیفت بنزین داره میره ازش. مهدی خبرشون رو سریع اعلام کنید.